تا حالا براتون پیش اومده که توی یه معامله زیانده یه تصمیمی بگیرید که از نظر منطقی کاملا اشتباهه، اما همون لحظه حس می‌کنید کار درست همینه؟ امروز می‌خوایم دقیقاً بریم سراغ همین موضوع، روانشناسی پشت یه معامله ضررده و اون تله‌های ذهنی که برای هممون چه حرفه‌ای چه تازه کار پهن شده. بیایید شروع کنیم. خب بذارید با یه سوال شروع کنیم که مطمئنم خیلیاتون تجربهش کردید. چرا بعضی وقتا یه ضرر کوچیک حس یه پیروزی بزرگ رو به آدم میده؟ یعنی شما هنوز تو ضررید ولی یه حس خوبی دارید. این سوال عجیب دقیقاً همون چیزیه که امروز قراره با هم رمزگشاییش کنیم. بیایید این سناریو رو با هم تصور کنیم. شما یه معامله باز می‌کنید و تقریباً بلافاصله $10 میری تو ضرر. چه حسی دارید؟ خب حس بد، درسته؟ بعد اوضاع از اینی که هست هم بدتر میشه. ضررتون میرسه به $30. حالا حستون خیلی خیلی بدتره. شاید قلبتون داره تندتر میزنه. اما یهو بازار برمیگرده و ضرر شما دوباره میشه همون $10 اول. و نکته عجیب اینجاست. این بار دیدن $10 ضرر به شما حس آرامش و حتی یه جورایی راحتی میده. واقعا چه اتفاقی افتاد؟ اتفاقی که افتاد این بود که مغز شما خیلی زیرپوستی قوانین بازی رو عوض کرد. ببینید، اولش اون $10 ضرر نقطه مرجع شما بود و یه وضعیت کاملا منفی حساب می شد. اما وقتی ضرر به $30 رسید، ذهن شما یه نقطه مرجع جدید ساخت. یه نقطه مرجع خیلی خیلی بدتر. حالا برگشتن به $10 ضرر در مقایسه با اون فاجعه $30 یه جور بهبود و حتی یه سود نسبی به نظر میاد. این پدیده توی روانشناسی یه اسم مشخص داره، تطبیق ذهنی یا همون سوگیری مقایسه‌ای. این یکی از اون خطاهای شناختی خیلی رایجه که هممون گرفتارش میشیم. یعنی چی؟ یعنی ما موقعیت‌ها رو نه بر اساس ارزش واقعی و مطلقشون، بلکه در مقایسه با یه چیز دیگه قضاوت می‌کنیم. توی مثال ما، مقایسه با اون ضرر $30 باعث شد که ضرر $10 خوب به نظر بیاد، در حالی که واقعیت اینه که شما هنوز $10 توی ضرر هستید. و نکته حیاتی و خطرناک ماجرا دقیقاً همینجاست. این مکانیزم ذهنی به شدت خطرناکه، چون مغز شما این حس خوب برگشتن از ضرر بیشتر رو به عنوان یه پاداش تفسیر میکنه. این رضایت کاذب باعث میشه با خودتون فکر کنید آها اوضاع داره بهتر میشه و شما رو تشویق میکنه که توی یه پوزیشن ضررده باقی بمونید به جای اینکه ببندینش و جلوی ضرر بیشتر رو بگیرید. این یه تله روانی به تمام معناست. خب همین تله‌های ذهنی ما رو میرسونه به بخش دوم بحثمون، بهای تجربه. میدونید فهمیدن این خطاها روی کاغذ یه چیزه، اما غلبه کردن بهشون توی دنیای واقعی چیزیه که نمیشه با پول خریدش و نه توی هیچ کلاسی یادش گرفت. این جمله یه حقیقت خیلی بزرگه. شما میتونید صدها کتاب بخونید، ساعتها ویدیوی آموزشی ببینید، اما هیچ کدوم از اینها شما رو برای اون حس واقعی فشار وقتی که پول واقعیتون در خطره آماده نمیکنه. تجربه چیزی فراتر از دانش تئوریه. تجربه یعنی دانشی که با وجودتون عجین شده. پس تجربه واقعی از چی ساخته شده؟ از ساعاتها هیجان و استرس، از طعم شیرین برد و اون تلخی باخت. از اون لحظه‌هایی که 100% مطمئنید و لحظه‌هایی که تردید داره فلجتون میکنه. از تصمیم‌های سختی که باید توی چند ثانیه بگیرید و زخم‌های مالی که مثل یه یادگاری روی روانتون باقی میمونه. اینها مصالح ساختمون خرد واقعی بازار هستن. یه استعاره فوق‌العاده برای این موضوع وجود داره. به جای اینکه از یه ضرر فقط ناراحت بشید، بهش مثل یه شهریه نگاه کنید. شهریه‌ای که پرداخت کردید تا یه درس خیلی مهم رو یاد بگیرید. هر اشتباهی که می‌کنید تبدیل میشه به بهترین استاد شما، چون درسی بهتون میده که دیگه هیچ وقت فراموشش نمی‌کنید. بازار کلاس درسیه که هر روز برگزار میشه. در نهایت نکته کلیدی همینه، تجربه رو نمیشه از دور تماشا کرد یا از کسی قرض گرفت، باید با تمام وجود، با پوست و استخون لمسش کنید. این همون چیزیه که قیمتی روش نیست و نمیشه خریدش و دقیقاً همینه که شما رو برای مرحله بعد آماده میکنه. بسیار خوب. حالا که درباره تله‌های ذهنی و ارزش تجربه حرف زدیم، میرسیم به آخرین و شاید مهمترین بخش، آزمون واقعی شخصیت یه معامله‌گر. چون تمام اون تجربه‌ای که به سختی به دست آوردید توی یه لحظه خاص به چالش کشیده میشه. لحظه‌ای که بازار به شما ثابت میکنه که اشتباه میکردید. ببینید،
وقتی تحلیل شما درسته و دارید در جهت بازار حرکت می‌کنید، پول درآوردن راحت به نظر میرسه. همه چیز با شماست، خود بازار، روندها، حتی حال خوب خودتون. اما چالش واقعی، آزمون اصلی زمانی شروع میشه که اشتباه می‌کنید. اینجاست که نگه داشتن سرمایه سخت میشه و شخصیت واقعی شما به عنوان یه معامله‌گر رو میشه. توی این لحظات سخت دیگه دانش تکنیکال به تنهایی کافی نیست. اینجا جاییه که سلاح‌های واقعی شما باید به کار بیفتن. صبرتون، انضباطتون و توانایی مدیریت کردن احساستون. این که بتونید به اصول معاملاتیتون پایبند بمونید و زیر فشار شدید آرامشتون رو حفظ کنید، دقیقاً همون چیزیه که تفاوت بین موفقیت و شکست رو رقم میزنه. این نکته رو همیشه به خاطر داشته باشید. خیلی‌ها توی روزهای خوب مغرور میشن، اما چیزی که سرنوشت مالی بلند مدت ما رو شکل میده، نحوه مدیریت ما توی روزهای شکسته، نه روزهای پیروزی. سوال اینه، شما توی روزهای بعد چطور عمل میکنید؟ اگه بتونید توی سخت‌ترین لحظه‌ها آروم بمونید و به جای تصمیم‌های هیجانی به اصولتون بچسبید، اون وقتی که دارید ثروت واقعی رو میسازید. و این ثروت فقط توی حساب بانکی شما نیست، بلکه توی ذهن و نگرش شما ساخته میشه. این یه داراییه که هیچ بازار نزولی یا معامله اشتباهی نمیتونه ازتون بگیره. و در پایان میخوام این سوال رو برای شما باقی بذارم. حساب بانکی شما ممکنه سود و زیانتون رو نشون بده، اما اون ثروت واقعی شما، اون استحکام ذهنی و شخصیتی که توی دل سختی‌ها ساختید، اون کجاست؟ و به نظرتون چقدر ارزش داره؟